هنگامی که قبول کردی خدایا یک چیز از پیشت میخوایم، یک چیز میخوایم خدایا، مسلمان ها در عالم دنیا تکه تکه هستند، پارچه پارچه هستند، بی اتفاق هستند، مورد تهدید و توهین و تحقیر هستند، فقیر و بیچاره هستند، بدبخت هستند، یکدیگر خود را میکشند، با قتل و با غارت و با بدبختی و با ذلت یکدیگر خود اینا خوش میشن. یا الله این حالت مسلمان ها را دیگرگون بگردان، پروردگار اتحاد نصیبش بگردان، خیر یا الله نصیبش بگردان، از سینه هایش عقده و کینه و کدورت را یا الله به لطف کرمش دور بگردان. یا الله اینا را در سر سفره واحد بشان، توفیق عبادت را نصیبش بگردان. این را برش بگوید عزیزان این بهترین چیزیست که شما میخواید و این را همیشه ورد بسازید و همیشه از خدایتون بخواید. این وجیبه ما شما است. هر فردی که ما از دست میدیم افغان است، والله برادر ماست، خواهر ماست، کلش هست ماست. پس کوشش باید بکنیم که در دعایتان اینها را اولویت بدید، این را اول بگیریم، از کل چیز که دیگر اول بگیریم. هرگاه کشورت آرام شد، کشورت در امن شد، خداوند متعال اقتصادتان را جور میکند، عزت براتان میته، قوت براتان میته، رزق برات میته، همه چیز برات میته. بنابراین کار را بکنید. خداوند متعال اعمال ما شما را قبول بکند، توفیق مزید عبادت را نصیب بکند.